بسم الله الرحمن الرحیم. محصلین عزیز، ما به خاطر سیمولیشن یا شبیه سازی مدارهایی را که در بخش انالوگ الکترونیکس میخوانیم سافتورهای زیاد داریم. سافتورهای یعنی سلسله اورکت که هست میتونه به خاطر شبیه سازی استفاده شود. یکی از ساده ترین سافتورهایی که با اون میشه کار کرد پیسپایس هست که شما در مضمون سرکت هم پیسپایس خوانده بودیم، کمتون امرایش بلد بودیم چگونگی اینستالیشنش و غیر از او سافتور دیگه به نام Pspice هست که هم به خاطر از همین مقصد میتونه استفاده شود به خاطر شبیه سازی سرکتایی که در انالوگ الکترونیکس میخوانیم. ما شما هر دو سافتور است. خوب است که ما اول از Pspice شروع بکنیم. باز میشه اگر بحثایی که بعدها ضرورت شد Pspice هم کار بکنیم، ولی پیشنهاد من است که ما Pspice کار بکنیم چون Pspice ساده هست و کار با Pspice هم کمی آسان است. من براتون فایل Pspice هم میتونم زمانی که من Pspice به شما بتونم این رقم یک فایل است psptcu. این فایل به شما بتونم زمانی که شما بالای از کلیک میکنین این از پیش شما میخواد که باید این فایل یک جای اکسترکت بکنین، یعنی فایل زیپ شدگی است یا فایل انکریپت شدگی است. فایل با شما چی بکنین؟ اکسترکت بکنین. وقتی که اکسترکت شد یک موقع انتخاب میکنین، بعد از اکسترکشن این رقم یک مجموعه از فایل از اکسترکت میشه. ما لیلی کار کردیم، ما نیاز نیست دوباره این کار تکرار بکنم، فقط بالای آپشن ست اپ کلیک میکنم و پروسه اینستالیشن انجام میدم. البته قبل از اینکه من اینستالیشن Pspice خود انجام بدم باید مطمئن شوم که فایروال ما که از آف است و این خاطر من مثلا کانکشن اینترنت خودم قطع میکنم. مثلا میرم در اول در سکیوریتی در اوجا سکیوریتی خود فایروالایی که هست اونا را کلش آف میکنم. صحیح شد. باز بعد از اون ما میتونیم که یا را کلش از اکثر آف میکنم. ما پرایوت نتورک ای هم پرایوت نتورک ای را هم آف میکنم. یس. بعد از اون میرم در پابلیک نتورک ای را هم آف میگم. خب من کل چیزا فایروال خود آف کردم. ما فایروال ما کلش آف است. فایروال نتورک پروتکشن کلش آف است. خب شده کدام آنتی ویروس داشته باشیم، آنتی ویروس هم باید چی بکنیم؟ غیر فعال بکنیم. بعد از اون میایم سر فایل ست اپ آمدم ران از ادمنستریتور میگم میره یس و منتظر میشم پروسه نیکست میاد. اورکد شما مثلا قبلی را هم ایره بر شما داده بودم. حالی ریلیز نوش است پیش از فری هست. ریلیزهای دیگه از اورکد هم آمده که اونا معمولا با پیسه است. همین ریلیزش که است رایگان هم است و دیگه چی است استودنت ورژن است، یعنی شما محدودیت دارین در استفاده از این اورکد، ولی باز هم به حدی که برای مضمون انالوگ الکترونیکس ما به درد میخوره این کافی است، یعنی به حد کافی این برای ما کار میده. ولی اگر شما باز قرار باشه که به خاطر اهداف تجارتی از استفاده بکنین باز نیاز دارین که ایره از همو خود کمپانی اورکد بخرین. این فعلا استریم ریلیز است. ویجا گفته که we advise you to turn off your antivirus detection programs while running. This installation antivirus programs can cause this installation to fail. یعنی آنتی ویروس هاتون امکان داره که اینستالیشن فیل بکنه. خب یس شماتیک کپچر هم انستال میکنیم، شماتیک هم انستال میکنیم. بعدها باز ما در زیرتا میگیم کپچر چیست، شماتیک چیست. نکست یک مسیر برش انتخاب میکنیم. اورکد دیمو صحیح است، نمیشه نصبش میکنیم. Pspice استودنت ورژن انتخاب میکنیم. بله Pspice استودنت ورژن دیگه. نکست صبر میکنیم تا ای که اینستالیشن تکمیل شود. در درایو سی ما درایو سی پروگرام فایلز اورکد دیمو در اوجا Pspice در حال نصب شده است. فینیش. خلاص پروسه اینستالیشن Pspice ما تکمیل شد. این هم یک نوت برای شما داده. Pspice نشاری یک چی خوبه داره، چی ویژگی داره، کل شده یک نوت برای شما باز میکنه.
آره پیسپایس ما شما نصب شده. به خاطر از اینکه بفهمیم پیسپایس ما آیا کامپتیبل است با ویندوز ما یا نه، میریم یک دفعه کامپتیبل چک میکنیم. به این خاطر ما میریم در درایو سی میریم پروگرام فایلز با نام اورکد دیمو اینجا اورکد دیمو در اینجا چی است؟ فایل های انستالیشن ماست. اگر ما بریم در پیسپایس مثلا اشماتیک اسم دیره پیسپایس پی سی جی دیره پیس دیزاینه، کل از یارا میتونیم همراه چیز خود چک بکنیم که همراه ویندوز ما کامپتیبل است یا نه. صحیح شد. مثلا این فولدر دیگه کپچر، من سر کپچر شروع میکنم ترابل شود اند کامپتیبلیتی چک میکنم. troubleshoot program میگم this program work in the early version of Windows، میگم در Windows XP انستال شده بود، کارم میداد. test program رن شد، شما دیدین. next incompatible program fixed شد، خلاص کلوز. کپچر هم شد. من پایین تر همیایی که دادی اگزی داره مثلا ایره هم compatibility چک میکنم، میگم try recommended setting. troubleshoot compatibility troubleshoot program this program worked on Windows مثلا در Windows XP کار کردن. next test program حالی جا برای ما باز میشه، یه اسم میگم میره، خلاص درست است کلوز. next incompatible یه هم جور شد دیگه. اینجا فایل اگزی دیگه نداریم. من دور کرد دیمو مثلا میرم در فایل فولدر پیسپایسی چند دانه فایل اگزی داریم، اینا رو هم کامپتیبلیتیش هم روی ویندوز 10 چک میکنیم یا مثلا چی میکنیم هماهنگش میذاریم. تست که بگوین پروگرام رو شما باز میکنه. پروگرام ما باز شده. next میگیم یام شد. میایم پایین مثلا همین فایل های دادیگزی رو کلش را چی بکنیم، تمامشان از اکثر کامپتیبلیتی را چک بکنیم که در جریان کار کردن باز میشه کدام وقت بر شما کدام مشکل ایجاد نکنه. مثلا ایره troubleshoot compatibility منظورش چیست که یعنی کامپتیبل است همراه ویندوز 10 شما، چون شما معمولا ویندوز 10 استفاده میکنید. next یا compatibility چک شد. Pspice message viewer گرچه که کلش ضرور نیست که شما کامپتیبلیتی چک بکنین، اما خوب است که این کارا بکنین. در غیر از اون فقط 2 یا 3 تا سافتور مهمش ضرور است، مثلا اینمی اپتیمایزر است و که دیزاین است، دیگهش زیاد ضرور نیست. مثلا پی دی دیزاین
Pspice دیزاین منیجر هم آمد. next میگیم ای هم جور است. میم سر ازی میریم سر troubleshoot compatibility. next test program میگیم این شماتیک هم آمد. next یا هم compatibility جور شد. خود Pspice هم compatibility رو میبینیم. این خود ورکت Pspice است. next میگیم این هم فیکس شد. بعد از اون مثلا همین رقم مثلا نیست چین دی داره زیر اینه مثلا چی میکنیم compatibility چک میکنم. این هم stimulus editor این هم شد. خلاص next میگیم resolving problem. کل ازی شد. حالا برای ما منظم ثابت شد که Pspice با ویندوز 10 ما کامپتیبل شده دیگه. به خاطر استفاده از این هیچ کدام مشکل دیگه نداریم.